بریم میام اونجا. میام اونجا؟ بله. نه بابا چی؟ جان ای بابا من یه تخمارم برمیدارم خوبه دکتر رو نرفتن با چشم میگیره گله نباشه نمیخوریم یه لنگ بوده یه لنگ دیگه یه لنگ نبوده عجیم گفتم بچه اونجا استخر آبه نریم جلو مامان جان خطرناک با یه دفعه شیطون میکشه جلو فقط اما دور برای یه نگاه کنی نبیم آجی ببین من یکم چوبش کنم پس
اونا دیگه داشت داری چون پای نسته بریم بیا این ور جلو چوبا با این وسط امیر اون چیز آب نزدی نه اون سنگم همونم خوب برسید اون ور ایستاده این چوبا بگی بکش این پلاستیک پم کنو بشینی تو پلاستیک نه نمیخوام الان درستش کن. یا اون پایین ترم چوب هست اون چوبا خوشگاه خوشی هم باید همون اینا کجا بسارم؟ همونجا بذار رو زمین من بگم برو منو اینطوری برد اینا برد این خیلی یه بشقاب بیار که فقط گوجه ها رو بریزم که برفتی دیگه یه سرسب روزی شده که نعنا رسیده اینه برس میانش بده برسم برس خواهی ذره بیشتر برس به تو آقا جان ببر
عمو چه کار میکنم؟ خیلی خوب دستاتون رو بشورین. اون دبا خوب؟ نه برین اونجا همون پایین بشورین، اون آبش تمیزه. نه برین اونجا. پس اون شیشه آب بیارین، اون شیشه آب کوچولوه. اما شیشه آب کوچولو بیارین بشورین. خب از اون بر خورده اون شیشه آب کوچولو که الان آب ریختم. الان کسی آب دیگه اینو آره من میگم دستاتون اونجا بشورین با این آب کشی کنین. بیا فرقش اینه که این آب الان تموم میشه باز میگین آب. فرقش اینه دخترم، فرقی نداره. از یکم فشار بده پرون کار دیگه بشوش چه هم نگه میخوام آب که بشه. از من دو نه با ما حالا آب تو درش سب نه الان این فصل موجود خوبه دستم اینا درد دارم روغنش کمه نه؟ نه اونها روغن چند نه که برم با همین باشه دیگه نه هر وقت بخواب کنم آره دیگه واسه چون الان با گوجه پیاز اینا قرمز کنم هر وقت بخواب تازه گودوت میدو سیرش اینا آجی بیا اینو من میان داد نزنن صحبت کن. چرا داد میزنی؟ من الان خواهم ست کنم آجی بیا اینجا بشین عمو عزیز دستتون در نکنه مخصوصا ما دوتا منم تو ما چوب دست نکن چوب سلی کردیم تازه رگه منم بازه شد گریه کنیم غذای کنیم آره برو داده اوه پاده چی بوداده